قبل از اینکه این ویدیو رو شروع کنیم، باید بگم که این داستان در مورد یکی از بزرگترین و مرموزترین دزدی‌های تاریخ معاصر ایرانه. سرقتی که در دوره ناصرالدین شاه قاجار رخ داده که با این همه جواهراتی که دزدیده شده میتوان 1 سال اقتصاد حال حاضر ایران رو تأمین کرد. تصور کن در کاخهای مجلل زمان قاجار جواهراتی که حتی فکر کردن بهشون آدمو میترسونه و یک شب تاریک و سیاه که همه چیز در سکوت مطلق بود. یه سری افرادی وارد این کاخ میشن که نه نگهبانها اطلاعی دارن چه کسانی هستن و نه کسی متوجه حضورشون میشه. این دزدها بسیار حرفه‌ای بودن، نقشه هاشون بسیار دقیق و کامل بود و انگار از قبل به مدت حداقل 1 ماه به صورت مداوم تمرین کرده بودن. جواهرات سنگینه سلطنتی یکی پس از دیگری جمع و جور میشه. از اتاق ناصرالدین شاه، خزانه حکومت، حتی یه سری اتاقهایی که فکرش هم نمی کردی کسی بتونه واردش بشه. با دقت هر قدم رو بر می داشتن و بدون کوچکترین لرزش و صدا طلاها رو جمع کردن. بعد از سرقت هیچ گونه رد پایی جا نموند. نه رد پا، نه سر نخ، نه حتی کوچکترین صدا. وقتی ناصرالدین شاه متوجه این موضوع شد، کل دربار و نگهبانهای کاخ شوکه شده بودند. برخی منابع گفتند که ارزش جواهرات دزدیده شده در دوره ناصرالدین شاه تقریباً به 5 میلیارد دلار امروزی میرسه. البته این منابع رسمی نیست. همه اطرافیان شاه این سوال رو در ذهن داشتن که چطور ممکنه همچین چیزی اتفاق بیفته. اما هیچ دلیل و پاسخی وجود نداشت. پس از روزها و هفته‌ها تحقیقات شروع شد. نگهبانها رو بازجویی کردند. خدمتکاران زیر نظر گرفته شدند، اما هیچ سرنخی پیدا نشد. افسانه‌ها و داستان‌ها شکل گرفت. بعضی‌ها می‌گفتن شاید دزدها همه رو سحر و جادو کردن. بعضی‌ها می‌گفتن خبرچین‌های داخل کاخ بهشون کمک کرده. بعضی‌های دیگه می‌گفتن حتی موجودات مرموز یا یه سری افراد ناشناس تو تاریکی وسط شب کمکشون کرده بودن. ولی هیچ کس واقعیت رو نمیدونست. بعد از اون شب جواهرات ناپدید شدن. البته یه سری تعدادی پیدا شد، اما بیشترشون هیچ وقت به خزانه حکومت برنگشت. مردم میگفتن هنوز هم ممکنه بعضی جواهرات تو خونه‌های مخفی مردم یا تونل‌های زیرزمینی مخفی شده باشه. فکرشو بکن، جواهراتی که حتی ناصرالدین شاه بهشون دسترسی نداشت، ممکنه هنوز توی جای تاریک و فراموش شده‌ای باقی مونده باشن. نگهبانها و خدمتکاران کاخ ناصرالدین شاه که می‌خواستن آرامش دربار رو حفظ کنن، هر روز می‌ترسیدن که شاید دزدها دوباره برگردن. یه سری از نگهبانها شبها اصلاً نمی‌خوابیدن. بعضی‌ها می‌گفتن صداهایی عجیب و غریب می‌شنیدن. سایه‌هایی که بیخود حرکت می‌کردن به طوری که فکر می‌کردی هنوز کسی در کاخ هست. این قضیه باعث شد که حتی بعضی افراد دربار افسانه‌ها و شایعاتی بسازن که این جواهرات جادو شده و نفرین شده هستن و هر کس تلاش کنه دست به اونها بزنه بدشانسی میاره و ممکنه بمیره. همین شایعات باعث شد که داستان سرقت جواهرات شاه به یک افسانه واقعی از هوشمندی و مرموز بودن دزدها بدل بشه. داستانی که هنوز بعد از صدها سال جذابیتش پابرجاست. تصور کن دزدهایی که چند لحظه کوتاه تو کاخ شاه بودن تونستن جواهرات سلطنتی رو جمع کنن و هیچ گونه سرنخی از خودشون به جا نذارن. انگار محو شدن تو دل تاریکی شب. این داستان ترکیبی از هوش قوی، شجاعت بی حد و مرز، خطر و رمز و رازه.
ترکیبی که هر شنونده ای رو مجذوب خودش میکنه و باعث میشه که تا آخر ویدئو هیجان داشته باشه. هنوز که هنوزه محققان و تاریخدانها نتونستن این موضوع رو کشف کنند که چه کسانی پشت این قضیه بوده، نقششون چطور عملی شد و چه بلایی سر بیشتر جواهرات اومد. بعضی از افراد میگن هنوز هم ممکنه جواهرات تو تونل‌های مخفی و اتاق‌های فراموش شده باقی مونده باشن، منتظر کسی که رازشون رو کشف کنه، چیزی که حتی شاه هم نتونست کنترلش رو در دست بگیره. و همین باعث شده سرقت جواهرات سلطنتی در دوره ناصرالدین شاه به یکی از خوفناکترین، مرموزترین و جذابترین داستان‌های جنایی ایران بدل بشه. هوش سیاه رو سابسکرایب کنید.